بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. منم خدمت شما و تمامی بینندگان عزیز و ارجمند عرض ادب و سلام دارم. بر خودم لازم میدونم که در آغاز این برنامه خدمت خانواده و بستگان سرور بزرگمون جناب مولانا احمد ناروی رحمت الله علیه و در رأس همه استاد گران قدر و ارجمندمون جناب شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید حفظه الله تعالی و همچنین جامعه و مدرسین دارالعلوم زاهدان، علما و طلاب و اعضای شورای هماهنگی مدارس اهل سنت بلوچستان و عموم مردم صبور و همیشه صحنه و همیشه در صحنه بلوچستان و تمام اهل سنت ایران، من این مصیبت بزرگ را تسلیت عرض می کنم و به تمام شما عزیزان که مطمئنم و یقین دارم که تمام شما عزادار هستید در زاهدان و در بلوچستان، یک خانواده عزادار نیست، تمام مردم بلوچستان، تمام طوایف بلوچستان، تمام علما و مدارس بلوچستان و بلکه تمام اهل سنت بلوچستان داغدار هستند و این مصیبت بر همه آمده و اهل عزا هستند. این تسلیت تسلیتی هست از یک فرد خانواده به افراد دیگر خانواده. به تمام شما عزیزان عرض می کنم غفر الله لمیتکم و اعظم الله اجرکم و احسن عزاکم. الله رحمت بکنه استاد عالم بزرگوار مجاهد نستو، کوهی از صبر و استقامت، دریایی از حکمت، جناب مولانا احمد ناروی عزیز. تا نامی از دین در زاهدان باشد، نام احمد ناروی هم جاودانه خواهد بود، همون گونه که نام مولانا عبدالعزیز جاودانه ماند، همون گونه که قبلش نام نعمت الله توحیدی علامه تفسیر جاودانه مانده است، همون گونه که نام ابراهیم دامنی اون مجاهد نستو جاودانه ماند، همون گونه که شیخ زیایی جاودانه مان نامش، همون گونه که علامه مطهری در خراسان نامش جاودانه است، این عزیزان کسانی که هم مغمشون تمام تلاششون در زندگی این بود که چگونه دین گسترش پیدا بکنه و حتی حسرت می‌خوردن بر لحظاتی از عمرشون که به خواب می‌گذره که چرا در این لحظات مشغول دعوت نبودند، مشغول دین نبودند. و ما شهادت می‌دیم نه از روی احساسات و عواطفمون، بلکه از روی آن چیزی که در واقع دیدیم با چشم خودمون در مکتب استادمون مولانا احمد ناروی رحمت الله علیه و به عنوان شاگردش و افتخار شاگردیشو داشتیم و از نزدیک مشاهده کردیم تلاش‌هاش رو، جهدش رو، فداکاری‌هاش رو، اخلاق زیبای اون رو، لبخندهای نازنینی رو که بر لب داشت و هرگز فراموش نخواهیم کرد، تلاش هایی رو که در مکی داشت در زاهدان.